به نام خدا. سلام و درود به همگی. به تازگی ادوب ورژن جدیدی از افتر افکت رونمایی کرده که یه ویژگی مهم و چند تا بهبود داخلش به چشم میخوره. افتر افکت 2024.4. خب همونطور که میدونید توی افتر افکت 2024.0 ادوب اومد نسخه جدید روتوبراش 3 رو معرفی کرد که نسبت به نسخه قبلی یعنی روتوبراش 2 بهبود چشمگیری داشت و بسیار بهتر شده بود. حالا توی ورژن 2024.4 ادوب مدعی شده که باز هم روتوبراش 3 رو از لحاظ سرعت فیز کردن بهینه‌ترش کرده. تغییر خیلی بزرگ بعدی توی ورژن 2024.1 اتفاق افتاد. از این ورژن به بعد شما میتونید فایل های سه بعدی با پسوندهایی مانند GLB و OBG رو بدون نیاز به هیچ پلاگینی داخل افتر افکت وارد و انیمیت کنید که این خیلی اتفاق بزرگ و مثبتیه. دیگه تغییر محسوس دیگه ای نداشتیم تا اینکه ورژن 2024.4 اومد. تو این ورژن ادوب ادعا کرده که رابط کاربری افتر افکت بهینه‌تر شده و سازگاری جی پی یو هم افزایش پیدا کرده. تغییر بعدی توی رنگ لیبل ها و کیفریم ها رخ داده. توی ورژن قبلی فقط اسم رنگ ها نمایش داده میشد، اما توی ورژن جدید رنگ ها هم کنار اسامی قرار گرفتن تا کمی پنل بهتر به چشم بیاد. و اما تغییر خیلی خوبی که توی این ورژن داشتیم این بوده که کپی پیست کیفریم ها اضافه شده. اگه توی ورژن قبلی کیفریم ها رو از لایه‌های مختلف انتخاب می‌کردیم و کنترل C رو می‌زدیم تا کپی بشن و چند فریم جلوتر کنترل V رو می‌زدیم تا پیست بشن، به جای کیفریم ها لایه‌ها کپی پیست می‌شدن و باید برای این کار دست به دامن اسکریپت های مختلف مثل موشن تولز پرو می‌شدیم که با زدن گزینه کلون این کارو برای ما انجام میداد. اما توی ورژن جدید این مشکل برطرف شده. فقط کافی همه کیفریم ها رو بگیرید و کنترل C رو بزنید تا کپی بشن و جلوتر کنترل V رو بزنید تا به همین راحتی پیست بشن. همچنین با زدن کنترل شیفت V میتونید اونا رو به صورت معکوس هم پیست کنید.